خب با عرض سلام و ادب خدمت عزیزان، آسه جلال داریم یاد میگیریم انشالله. استاد ما آسه جلال خلاصه زحمت کشیدن ایسا یاد دادن، امیدواریم که بتونیم خوب انجام بدیم. مخلص آقای لطفی عزیز یه تصویری داره میاد انشالله. صدا نداریم ولی نصف صفحه پر شده سیاهه. حالا تا آقای لطفی بزرگوار تشریف بیارن سلامت باشید. من متن دیگه ای رو بخونم در ارتباط با این که عقل رو بهائیان شدیداً میکوبن و بدان این در کتاب بدیعه که آقای بهاءالله خطاب به امام جمعه استانبول میفرماید. من نمیدونم آقای لطفی عزیز دارن میان بالا یا نه، چون من زدم و نصف صفحه سیاهه. اگر ایرادی از بنده هست، اومدن مسکیس تصویری داره میره و میاد. میگه عقول، همینی که عزیزان مطرح کردم. ببین یه کتابه به نام گنجینه حدود احکام، این کتاب رو من دارم، خیلی جالبه. من این کتاب رو بیارم تا آقای لطفی بزرگوار تشریف بیارن. ببینید یه کتابی به نام گنجینه حدود احکام، دوست دارم آقا میلاد گلم دالا هست و بقیه بقایان هم هستن گوش کنن. ببینید توی این کتاب بهایی میگن ما رساله عملیه نداریم. دقیقا این کتاب 476 صفحه است، رساله عملیه بهایی هست. یعنی نگاه میکنی فکر میکنی کتاب فقهی ما شیعه هاست. و توی این کتاب صفحه تو باب 75ش میاد میگه عقول به منزله تراب اوامر الهیه نصوص رب الارباب، تراب چگونه مقابلی با فیوزات آسمانی نماید. اینو بهاءالله داره میگه. خب آقا شما تا دیروز میفرمودید که علم باید با دین تطبیق پیدا بکنه، حالا میاییم و مواجه میشیم با این داستان که آقا عقل منزله تراب است. ما نفهمیدیم خلاصه این دین باید تطبیق با اون بکنه یا نه. خب درخواست کننده ها آقای محزون بزرگوار، آقای بهجت رو من دیگه نمیبینم، رفتن. آقای محزون شما رو من دوباره دعوت میکنم تشریف بیارید بالا استفاده بکنیم از خدمتتون تا انشالله آقای لطفی بزرگوار تشریف بیارن و استفاده بکنیم از خدمتشون. ارادتمند جناب آقای عطوفی نازنین. بله، پس ببینید سخن ما اینجا در اینه که از سوی تشکیلات بهایی ادعا میکنه این نکته رو که آقا من طرفدار عقلم، تا جایی که میگه علم باید دقیقاً، عقل باید دقیقاً با عقل و علم دقیقاً با دین تطبیق بکنه. و بله آقای بهجت گرامی من یه دونه بزنم پخش باز زدم که انشاءالله در خدمتتون باشیم. به قول آقای عطوفی گل با آسانسور بیایید بالا، این جمله با آسانسور بیایید بالا رو ما از آقای عطوفی یاد گرفتیم. آقای رشاد سلام عرض کردیم. سلام عرض کردم، وقت عالی بخیر، احوال شما سلامت باشید. خوب هستی؟ الحمدلله شکر. استفاده میکنیم از خدمت. زنده باشی آقا، ما هستیم خدمتتون. یه مقدمه، من چون همه صحبت ها رو موفق نشدم بشنوم، بفرمایید. ما هستیم خدمتتون، یه مختصر توضیح بدید. صحبت ما اینه، دوستان ما هم دارن میپیوندن به لایو، مختصر درست. مقدمه بفرمایید اصلا موضوع بحث چیه. ببینید مقدمه اینه که
تشکیلات بهایی برای رسیدن به اهداف خودش متناسب با وضعیت و مختصات فضای موجود خودش رو تطبیق میده با شرایط موجود و با صداقت هیچ کاری نداره. یعنی صداقت رو میذاره زیر پاش و له و لورده میکنه، نگاه میکنه ببینه مثلا آقای عبدالبها سفر میکنه به اروپا، توی اروپا سخنرانی میکنه، مخاطبینش یه عده علم زدن یا توی کلیسا یا تو مجامع علمی به عنوان یه فرد روشنبین که دینش بروزه میخواد افراد رو جذب خودش بکنه، میاد و شدیداً از علم دفاع میکنه و میگه آقا دینی که با علم تطبیق نکنه باید بریزی دور. یعنی برای این که آقای رشاد این حساب جانب. عقل و با علم رو میگه علم و عقل رو یکی میگیره. ببینید علم اصلا اینا متوجه نیست اصلا اینا با هم فرق میکنه. یعنی ببین من متن رو میخونم تو همین خطابات جلد 2 صفحه 219 میگه دیگر آن که دین باید مطابق با عقل باشد، مطابق با علم باشد، هر دوتا رو میگه. شما متوجه میشید فرق علم و عقل چیه؟ ایشون متوجه نمیشه با اینی که ادعا میکنه آقا خیلیشون مطلعه. خب علم آقای اگر آقای یه نکته بگم اینجا آقای رشان خدمت دوستان عزیزی که در لایو هستن، من عرض ادب و احترام دارم و اون دست از دوستانی که تازه به لایو پیوستن، من یه نکته بگم. علم بفرم. عزیزان این نکته رو توجه داشته باشن، علم در واقع به امور بسیار جزئی و محدود میپردازه و علم خودش هم ادعایی نداره که من در مورد ماوراء طبیعت، در مورد مبدأ عالم هستی، در مورد غایت عالم هستی میتونم نظری بدم. علم خودش هم چنین ادعایی نداره. اصلا پرداختن به امور غیبی، پرداختن به عالم غیب، پرداختن به مسائل اعتقادی از حیطه وظایف و رسالت علم خارج هستش. اون علم اگر بخواد بیاد در رابطه با مبدأ، در رابطه با معاد، در رابطه با غایت انسان، غایت جهان هستی نظری بده، همونجوری که همه عزیزان میدونید علم مبتنی بر آزمون و مبتنی بر فرضیه و آزمایشگاه هستش. بسیار تقریب با همه دقیق بودنش، با همه دقیق بودنش، ولی بسیار متزلزل هستش، مخصوصا در امور ماوراء طبیعت که اصلا نمیتونه اظهار نظر کنه، خودش هم چنین ادعایی نداره. این علم چطوری میخواد مثلا فرض بفرمایید در مورد معاد، در مورد مبدأ، در مورد غایت انسان، در مورد عالم غیب، در مورد بسیاری از اموری که در دین از اونها صحبت میشه، علم چجوری میخواد اینها رو تایید کنه یا اینها رو رد کنه که ما بخوایم روی علم این همه تاکید داشته باشیم؟ بحث عقل جداست. ببینید ما به خاطر اینکه بتونیم آقای من اگر یه موقع زیاد صحبت میکنم شما تذکر بدید، من میخوام فقط این بحث نه بفرمایید استفاده میکنید رو مطرح کنم، خواهش میکنم. ببینید امروزه یک سوالی که مطرح میشه این است که این سوال مطرح میشه که آیا با توجه به اینکه علم بسیار پیشرفت کرده و تقریبا بسیاری از نیازهای انسان امروز رو پاسخ داده، آیا با وجود این باز هم نیاز به دین هست یا نه؟ این یک سوال بسیار اساسی است که انسان امروزی، انسان مدرن این سوال رو مطرح میکنه. برای پاسخ به این سوال بنده اگر بخوام خیلی مختصر خدمت عزیزان نظری داشته باشم، نظر بنده این است که انسان در بد به زندگی، در همون شروع زندگی به دین نیاز پیدا میکنه. چرا؟ الان عرض میکنم اگر دوستان یه لحظه توجه بیشتری به این نکته داشته باشن. ببینید ما به حکم این که انسان هستیم، به حکم این که دارای تفکر و تعقل هستیم، می اندیشیم و با بقیه موجودات متفاوت هستیم، در همون شروع زندگی ناگزیر هستیم که چند تا سوال از خودمون بپرسیم و این سوال هایی که می پرسیم بایستی براش جواب پیدا کنیم. این سوال هایی که انسان از خودش می پرسه در واقع مهمترین و
بنیادی ترین سوال در حوزه هستی شناسی محسوب میشه. این که من از کجا اومدم، برای چه اومدم و به کجا خواهم رفت. انسان برای پاسخ به این سوال سه تا رویکرد میتونه داشته باشه: رویکرد علمی، رویکرد فلسفی، رویکرد دینی مبتنی بر وحی هستش. ببینید، دین علم اگر بخواد به این سوال بنیادی و هستی شناسی پاسخ بده، دین اصلا ناتوان هستش، نمیتونه، چون دین به امور جزئی، علم به امور جزئی و محدود میپردازه، از پرداختن به عالم غیب اصلا خودش هم عبا میکنه، خودش هم اصلا رسالتشو در این حوزه ها نمیدونه. ممکنه ما با توسل به علم به یک جهان شناسی، به یک هستی شناسی برسیم، اما این هستی شناسی در واقع بسیار بسیار متزلزل خواهد بود و یک جهانبینی متزلزل، یک هستی شناسی متزلزل هرگز نمیتونه پایگاه ایمان انسان قرار بگیره. بس بنابراین این که ما بگیم دین رو حتما باید علم تایید کنه، یک نظر در واقع کاملا غلط، کاملا اشتباه و در واقع این حرفا بسیار مخاطب محور هستش. بعضی این مباحث رو مطرح میکنن به خاطر اینکه خودشون رو خیلی بروز و آپدیت شده مطرح کنن. اما این بهاییت وقتی که این موضوعات رو مطرح میکنه، اون عقلی که اونجا به کار برده، دین باید منطبق با عقل باشه، این همون حرف اسلام هستش. اینها قبل از اینکه به این موضوع برسن بخوان طوری وانمود کنن که دین حتما باید منطبق با عقل باشه، که کاملا هم حرف درستی هستش، اصلا حرف اسلام هستش، چون اسلام بر عقل و فطرت انسان، یعنی اصلا شالوده اسلام بر عقل و فطرت انسان هستش و تمام احکام، تمام قوانین و تمام برنامه های دین اسلام مبتنی بر همین احکام عقل هستش. یعنی ما با این عقل هم دین رو میپذیریم و بعد از اینکه وارد دین میشیم، هم تمام تحقیق ما، تفحص ما، تلاش های ما مبتنی بر تلاش های عقلی است. پس بنابراین حتی دین میگه کل ما حکم به العقل، حکم به الشرع. هر اون چیزی که عقل حکم کنه، من هم مطابق با اون حکم میکنم و حکم عقل رو کاملا تایید میکنم. این نظر اسلامه. اما بهاییت وقتی حجت باطنیه، عقل اصلا حجت باطنی انسان هستش، وقتی بهاییت میاد اینو مطرح میکنه، قبل از اینکه به این موضوع برسه، قبلا تلاش میکنه اسلام رو یک وجهه، چجوری بگم، اسلام رو طوری معرفی کنه که بسیاری از احکام و قوانینش منطبق با عقل نیستش. اینو میخواد اثبات کنه. همین کاری که روشن فکرها هم در واقع، اون کسانی که رویکردشون سکولاریستی است، اونها هم همین کار رو میکنن. یعنی بهاییت با سکولارها در این موضوع اشتراک نظر دارن، یعنی هر دو تلاش میکنن اسلام رو یک جوری مغایر با عقل و اون عقلانیت دین رو یک جوری انکار کنن، که این خطاست. آقا من عذرخواهی میکنم. آقای خیلی متشکرم. من نظر شما رو میخوام آجا و باز راجع به این نکتهی که الان میخونم بدونم نظرتون رو. ببینید، ما یه عقل داریم، یه علم داریم. تو همین جمله آقای عبدالبها اینقدر سطح فهمشون، نمیخوام بی احترامی بکنم، یعنی درکشون اینقدر قد نمیده که تفاوت بین عقل و علم رو درک کنن. یعنی دوتا رو مساوی با هم گرفتن. ببینید، تو متن بعدی بسیار جالبه، یکی از عزیزان مطرح کرد که منظور بهاءالله یا عبدالبها اون عقل کلی الهیه. نه، دروغه. ببینید، تو متن بعدی من میگم دقیقا ایشون عقل جزئی رو میگه. میگه علم باید دقیقا مطابق با عقل جزئی باشه و علم رو با عقل و ایشون یکی میگیره. میگه بین اهل علم و دین پیوسته جنگ و اختلاف بوده است. این تو کتاب آرامش برای جهان پرآشوبه، صفحه 147. بله، میگه بین علم و دین همیشه، بین اهل علم و دین پیوسته جنگ و اختلاف بوده است. حضرت بهاءالله اعلان نمود که باید دین مطابق علم باشد. ببینید، حضرت بهاءالله اعلان نمود که باید دین مطابق علم باشد.
عقل نخستین استعداد انسان است. ببین میره تو عقل، یعنی عقل رو با علم یکی میگیره و دین الهی نیز با آن مطابق است. حضرت بهاءالله این نوع جدال و اختلاف رو از میان برداشته و علم و دین را مطابق دانسته. ببینید سخن من اینجا اینه آیه لطفی بزرگوار، که یه باور برای جذب مخاطب اولش این سخنرانی‌ها رو ایشون برای اروپایی‌ها کرده تو خطابات و حالا جاهای دیگه میاد، و موقعی که طرف کارش تموم شده شروع میکنه زیرا به عقل زدن. ما اینجا بحثمون عقل ستیزی تشکیلات بهاییه، یعنی میاد و مثلا فرض بفرمایید که توی یه متنی که یه دونه متن شما همینطور برای شما مطرح میکنم، میگه آنچه از مشرق وحی ظاهر شود حق لا ریب فی، اگر موافق ظاهر واقع ادراک میشود و اگر به نظر و خیال عباد مطابق نشود البته حکمت بالغه در آن مستور است. یعنی نباید سوال رو جواب بکنی. ببینید تو اگر بالا ادعا کردی که علم با دین تطبیق داره و اینا همدیگر رو خلاصه روشن میکنن مساویان، اینجا دیگه نمیتونی بگی که آقا عقلو بذار کنار، هرچی مشرق وحی گفت بگو چشم، سوال نکن. جالبه من اینجا الان آقای لطفی کتاب علل و شرایع دارم که حالا اون بالای بلنشم یه خورده اوضاع به هم میریزه. زمان اهل بیت علیهم السلام می اومدن از فلسفه احکام سوال میکردن، اینقدر احادیث این چنینی زیاد بوده که مرحوم صدوق اومده علل و شرایع نوشته که آقا چرا ما باید نماز اینجوری بخونیم، چرا حج رو باید اینجوری انجام بدیم، چرا فلان. اما تو بهایی اینجوری نیست. ده ها جا سرچ کنید بهاءالله گفته من قال لما و به من فقط کفر بالله. هر کی بیاد من تعبدی فرقه است، یعنی این فرقه عقل رو میگیره. و اینجا ده ها سند بنده دارم مبتنی بر اینه که شدیدن بهاءالله عقل ستیز بوده و به بهانه اینی که آقا من مظهر امرم هرچی من گفتم باید گوش کنی، میگه عقول به منزله تراب است و اوامر الهیه نصوص رب الارباب، تراب چگونه مقابلی با فیوزات آسمانی نماید. آقا عقول عقله که حجیت تو رو برای خودش اثبات کرد و متعبده به تو شد، بالا داری میگی باید علم با دین تطبیق بکنه، اما موقعی که اپل گذشت طرف اومد تو تشکیلات پرسید آقا چرا، بلافاصله بگی آقا مظهر امره، این بیت العدل ملهم بلاآمد ایست، حرف نزن. تعبد سه، یعنی شما میگید حتی در حوزه های اعتقادی هم اینا تعبدیاتشون زیاده شدیدن. آقای واقعا چون تو اهل حوزه هستید این نکته جالبه، از شما من میپرسم تو حوزه ما موقعی که ملا صدر میاد و نظریه تشکیک وجود رو میده در برابرش علمای دیگه هستن نظر تباطی وجود رو میدن تو بحث وحدت وجود، با همدیگه مگه بحث نمی کنن؟ مگر همدیگر مسلمون نمیدونن؟ در این حال با همدیگه بحث میکنن و میان مناظره میکنن، افکار متفاوت. تو بهاییت وقتی طرف میگه آقا تشکیک وجود، توی اسفار ملا صدر میاد اقامه دلیل میکنه، نمیگه آقا چون من میگم بیا من اطاعت کن. تو بهاییت تو اعتقادات اینو تقلید میکنن. همین آقای عطوفی رو بیارید بالا، و از همین آقای عطوفی که بالا مسلطن به مسائل بهایی، میگه آقا ما یه عالم حق داریم، یه عالم امر داریم، یه عالم خلق داریم، این ستا به موازات همدیگه با همدیگه سنخیت ندارن، و عالم امر و عالم خدمت شما عرض شود که حق که حالا خود خداست و لا نمیشه دید و اینا، اینا ازلی هن. یعنی قائله به دوتا ازلیه که یکیش مرتبه نازله اون نیست، یعنی نه به تشکیه وجود قائله نه به تواتیه وجود قائله و سنخیت هم بین اینا قائل نیست، این دوتا هم ازلی میدونه. آقا به دوتا حقیقت ازلی قائله، خب این میشه شرک. ما میگیم بهایی ها مشرکن و هیچ جوابی هم نداره به دعای عطوفی استدلالی،
میگه آقا چون بهاءالله گفته، یعنی بیایم بگیم آقا اینو تو از کجا فهمیدی، اینو دیدی میگی، استدلال کردی میگی. حالا نظر شما راجع به این همین تیپ استدلال اینجا بازم هستیم. هر بهایی که میتونه بیاد اثبات بکنیم اینجا که آقا اینا تو اصول عقایدشان از رهبرانشان تقلید میکنن، در حالی که ما فقط توی احکام، اونم اگه عالم باشی حروم از یکی دیگه تقلید بکنی. بله من اینو یه خدمت دوستان من یه توضیح بدم. در اسلام اصلا اصل بر این است که فرد خودش مجتهد باشه و احکام رو خودش بتونه استنباط کنه. این یک نکته. اصل بر این است اشخاص خودشون مجتهد باشن، خودشون بتونن احکام رو استنباط کنن. حالا یه فردی اگر توانایی نداره بره مطالعه کنه، تخصص لازم رو کسب کنه، در اینجا میگن در امور عملی از یک متخصص، از یک فرد کاردان، خلاصه میتونی شما در حوزه های عملی تقلید کنی و اون عمل رو به همون شکلی با همون کیفیتی که به شما توضیح داده میشه عمل کنی. این تقلید حتی در حوزه های فروع عملی دین هم دارای اصالت نیست. اصل بر این است که خود اشخاص برن در واقع اجتهاد کنن، خودشون استنباط کنن. این یک نکته. و دومین نکته، در اسلام دوستان بسیاری از مسائل هستش که اینا در واقع صرفاً تعبدیات محض تلقی نمیشن. مثلا فرض بفرمایید همون کتابی که اشاره کردید، علل و شرایع، در واقع بسیاری از روایاتی از ائمه معصومین در اون کتاب آورده شده، حکمت و فلسفه بسیاری از اعمال ما در اونجا توضیح داده شده. مثلا فرض بفرمایید چرا نماز صبح 2 رکعته مثلا 3 رکعت نیست، چرا نماز صبح 4 رکعت نیست. اون حکمت و فلسفه اصلی اینها رو از زبان ائمه معصومین روایات بسیار زیادی در اونجا توضیح داده شده. و بسیاری از اعمال هم هستش این چنین نیست که تعبدی محض باشه، بسیاری از کارها هم هستش که حکمتش متناسب با در واقع رشد علم و متناسب با تعالی فهم انسانها اون فهمیده خواهد شد. اصلا ما تعبدیات محض حتی در حوزه های عملی هم بسیار بسیار اندک داریم که اونم عرض کردم که بایستی در واقع مراجعه کرد به کلام معصومین تا اینکه حکمت و موضوع روشن بشه. اما اینکه انسان بیاد در حوزه های اعتقادی تعبدیات رو ترویج کنه، این دیگه خیلی جای تأسف داره، چون اعتقاد انسان اصلا در واقع به لحاظ تقدم و تأخر متأخر از تفکر و اندیشیدن هستش. یعنی انسان در نتیجه تفکر، در نتیجه تعقل و در نتیجه اندیشیدن است که این اعتقاد در جان آدمی شکل میگیره و نطفهش منعقد میشه. اصلا بدون این که شخص تفکری داشته باشه، تحقیقی داشته باشه، تعقلی داشته باشه، ما بیاییم بهش بگیم شما بایستی این باور رو، این اعتقاد رو بهش ملتزم باشی، این دیگه یک فاجعه است. مثل این میمونه که شما یک بچه رو برداری شلاق بگیری دستت بزنی، اجبارم بگی که شما اصلا چنین چیزی امکان پذیر نیستش. شما اگر میخواید یک بچه بتونه انگلیسی صحبت کنه، حتما باید ایشون راهنمایی کنی، هدایت کنی، به اون مقدماتش زبان یا آموزش ببینه و استاد ببینه تا اینکه بتونه انگلیسی صحبت کنه. شما میتونید به مقدمات اون امر اون شخصو که همون آموزش هستش هدایت کنید، اما نمیتونید مستقیما بگید بچه تو باید انگلیسی صحبت کنی. اصلا چنین چیزی شده نیستش. عقیده در نتیجه تفکر باید در جان آدم شکل بگیره. واقعا اگر یک فرقه‌ای بیاد به پیروان خودش، به در واقع اشخاص این رو ترویج بده که شما بایستی به این ملزم باشی و التزام داشته باشی یا باورمند باشی صرفا به این جهت که مثلا حضرت بهاءالله به این اعتقاد داشته، این یک فاجعه است. واقعا تو دنیای امروز هرگز پذیرفته نیستش و دیگه
زیاد من ببینید یکی از بهایان بزرگوار آقای لطیفی گرامی، ببینید من مطرح کردم که بحث اعتقادی، ببینید خیلی جالبه، همین الان یه نمونه از مطالب رو اینجا ما میشکافیم کارگاهی. آقای عطوفی یکی از بهایان که دوست دارم اگر الان مایل بودن تشریف بیارن بالا در خدمتشون باشیم، از بهایان آمریکا هستن، تو آریزونا تشریف دارن و دکتر مربوط به خانواده و مشاور خانواده هستن. این بزرگوار مطرح کردن، ما اینجا مطرح کردیم. دقت کنن عزیزان، ببینید بحث شفافه و علمی دقیقه. ما اینجا مطرح کردیم، گفتیم آقا در اعتقادات تشکیلات بهایی اعضای خودشو جوری تربیت میکنه که اینا در اعتقادات تقلید میکنن. این همین بحثی که من گفتم که آقا شما داری مراتب خلقتو میگی، راجع به وجود داری حرف میزنی، میگی عالم امر، عالم حق، عالم خلق، باید این رو بتونی اون پکیج استدلالیشو واسش بیاری. ملا صدرا اسفار نرفته یه نکته بگم، اصلا ورود نکنیم به اسفار ملا صدرا، این عالم امر و عالم حق و بیان علمی برای ما اثبات کنن ببینیم این عالم حق که من همین عالم حقش میگم. آقا شما اونا ببینید، ما نیومدیم از علمامون، آقای عطوفی تهمت داری میزنی، ما نیومدیم از علمامون تو اعتقادات تقلید بکنیم، ما نیومدیم از علمامون حتی تو احکام تقلید بکنیم. توی احکامم اجازه دادن، اگه فرصت نکنید سوره توبه آیه 122 میگه و ما کان المؤمنون لینفروا کافتن فلولا نفر من کل فرقت منهم طائفتون لیتفقهوا فی الدین. مضمون آیه اینه، خدا اجازه داده از هر گروهی، میگه آقا خدا گفته از هر گروهی. شما میگه آقا چرا اختلاف میشه؟ خب آقا اختلاف تضارب آرا موجب رشده. حالا یه موقعی تضارب آرا یه موقعی یه جا به دعوا هم بیانجامه، تضارب آرا رشده. میگه از هر فرقه ای، آقا دلیل تقلید، اجازه تقلید از قرآن، آیه عطوفی گرامی سوره توبه آیه 122 از هر فرقه ای وقتی وقت نمی کنی بری احکام دینت رو در بیاری، یکی بره مطالب رو یاد بگیره لیتفقهو فقیه بشه، تفقه بکنه، برگرده قوم خودش رو انذار بده. حالا من میگم تو اصول دین بهاییت عقل رو تعطیل میکنه و تقلید میکنه و یه نظر نوعی نداره واسه این سیستم و مکانیزم اعتقادی خودش، اصلا نمیتونه توضیح بده. بعد آقا ایشون بزرگوار آقای عطوفی میگه آقا مدل اعتقاد شما به بهشت چجوریه؟ مگه اونو استدلال کردی؟ آقا بحث بهشت و دوزخ بحث نقلی از مفروعات مطالب نقلی ایمان به سخنان پیامبر عقلی نیه اون اصلا. یعنی شما نوع اعتقاد بود جانم، البته اینم بگم اون میخوای فرمایشتون یه جمله تکمیل کنید، من یه داخل پرانتز، نه همین من میخواستم این رو مطرح بکنم که این بزرگوار بحث اعتقادی رو که ما میگیم باید استدلال کرد تقلیدی میدونن، بعد به عنوان مورد نقض میگن همونطوری که شما پیامبر فرموده روز قیامت اینجوریه تقلید میکنی اعتقاد پیدا میکنی، ما هم اونجوری، ما همچین سنخی نداره اصلا، به هم ربطی نداره. بفرم من یه نکته، من ابتدای عرایزم گفتم که در سوال به این که ما در دنیای امروز در دنیای مدرن با توجه به این که علم به بسیاری از نیازهای انسان امروز پاسخ داده، چه نیازی به دین داریم؟ آیا اصلا نیازی به دین داریم یا نه؟ من در همون ابتدا توضیح دادم که ما در همون شروع به زندگی، در همون ابتدای کار نیاز به دین داریم، به جهت این که چون انسان هستیم و به حکم این که دارای تفکر و تعقل هستیم، ناچار هستیم سه تا سوال از خودمون بپرسیم. هر انسانی این سه تا سوال رو از خودش میپرسه و پاسخی که به این سه تا سوال میده، اون پاسخ
جهانبینی و هستی شناسی اون شکل اون شخص رو شکل میده و به تبع این هستی شناسی یک ایدولوژی پیدا میکنه. یعنی چون هستی شناسی من اینه، چون جهانبینی من اینه، چون جهان رو اینگونه تفسیر میکنم و جهان رو اینگونه میبینم، بس بنابراین من با این کیفیت به این شکل عمل میکنم. یعنی اون پاسخ به این سه تا پرسش هم هستی شناسی انسان رو شکل میده و به تبع اون ایدولوژی انسان رو هم شکل میده. من عرض کردم که علم این توانایی رو نداره یک هستی شناسی بسیار مستحکمی به ما ارائه بده تا بتونه پایگاه ایمان ما قرار بگیره. اما اون دو وجه دیگر رو توضیح ندادم، در تایید فرمایش شما این دو وجه دیگر رو توضیح میدم. این جایگاه عقل کاملا روشن بشه. آقای عطوفی اگر نمیدونم رعوفی آقای عطوفی بعد از من اگر اومدم بالا، بله آقای عطوفی بعد از من اگر اومدم بالا کاملا متوجه بشن در این حوزه صحبت کنن. ما یک جهانبینی علمی میتونیم داشته باشیم، همونجوری که توضیح دادم جهانبینی علمی با علم با همه دقت نظری که داره حوزه فعالیتش امور جزئی و محدود مبتنی بر آزمایش مبتنی بر فرضیه است، نمیتونه یه جهانبینی هستی شناسی خوبی به ما ارائه بده. دو وجه دیگه، دو رویکرد دیگه ای که وجود داره از اولین روزی که انسان به دنیا اومده تا به الان، یکی جهانبینی فلسفیه، یکی جهانبینی توحیدی یا جهانبینی دینی هستش. جهانبینی فلسفی اون دقت نظر علمو نداره، اما از اونجایی که فلسفه در واقع سرکارش با عقل هستش و ابزارش براهین عقلیست، میتونه در مورد مبدا، میتونه در مورد غایت انسان و غایت هستی یک نظری بده. اما جهانبینی دینی دیگه جامع‌تر و کامل‌تر هستش. وقتی که میاد یک جهانبینی به ما ارائه میده، یک هستی شناسی به ما ارائه میده و یک ایدئولوژی به تبع اون به ما ارائه میده، اینطور نیست که عقل ساکت باشه. ما با همین عقل این جهانبینی توحیدی رو، جهانبینی دینی رو میپذیریم، با همین عقل اون رو در واقع تحقیق میکنیم و به درونش ورود میکنیم. به همین جهت جهانبینی فلسفی هم مؤید جهانبینی دینی است، هم مؤیدشه و هم مکملش هستش. پس بنابراین اصلا این که ما بگیم سه تا جهان داریم، جهان امر و جهان دنیای امر و عالم امر و عالم حق و اینا، خب آقا شما مگه نمیگید علم دین باید منطبق با علم باشه؟ ما میگیم اشکال نداره، حالا شما بیایید همون فرقه خودتون همین عالم امر رو، همین عالم حق رو با همین علمی که هستش اثبات کنید، ببینیم چجوری اثبات میکنید. اصلا تعریفی هم از فعالیت علم بگید، علم رسالتش چیه، حوزه فعالیتش چیه، ادعاش چیه، آیا میتونه به امور ماوراء طبیعی بپردازه، نمیتونه، یه توضیح این چنینی اگر بدید ممنون میشیم. بله بله. خب آقا میلاد گل، شما اول دست بلند کردی، هستی آقا میلاد گل از خدمت شما استفاده کنی. ببین دوستان اگر هستن من برم پایین، از دیگر دوستانم خیلی مستفید کنیم. شدیم، استفاده کردیم از بیانات شما، بارم دعا بفرمایید. خیلی بزرگواری آقای رشاد، ما استفاده ممنون از شما، سلامت باشید، التماس دعا، واقعا زحمت رو قبول میکنید و میایید روشنگری میکنید. سلامت باشید، در خدمت هستم. یا علی، فدای شما بشم، خدا نگهدار، خدا حافظ شما. خب یه دفعه دیگه بزنیم. آقای محسون گفتن دو تا رو این بزنیم ببینیم میره پایین. آقای محسون من الان دو تا روی این یارو میزنم، نمیره دیگه. الان ایشون بذارید خب خدمت شما هر سبت که نمیدونم ایشون چرا نمیره. حذف اون فلشی که آقای محسون گفتن، من الان دوبار روش دارم میزنم.
ولی وسواسی جمعش نه با فیلتر شکن واس نیستم. مشکل فیلتر شکن های محزون، یعنی بعد من فیلتر شکن نصب کنم. خب سری بعد دیگه با فیلتر شکن میام بالا. چون الان برم بیرون دیگه کلا تعطیل میشه. من حالا چون بیش از یک ساعت و تقریبا نزدیک یک ساعت و نیمه که در خدمت عزیزان هستم و دعوت میکنم اگر بهایان گرامی سخنی برای گفتن دارن، یعنی راجع به اصالت عقل و عدم اصالت عقل، تطبیق دین یا عدم تطبیق دین با علم، این تناقض‌گویی ها، این سخنان پراکنده که متناسب با ما تشخیصمون اینه و قضاوتمون اینه که با توجه به منافع تشکیلات حقیقت در بهاییت سمت و سو پیدا میکنه و اصلا دنبال حقیقت نیستن، دنبال منافع تشکیلات هستن و این تشکیلاته که میگه چجوری فکر کن. اصلا عقل اینجا جایگاهی نداره. تشکیلاته که میگه آقا اینطوری تصمیم بگیر. عقل اصلا جایگاهی نداره و به بهانه مشورت کردن دیگران رو مطیع خودشون میکنن. یعنی میگه آقا ما با هم مشورت میکنیم، این مشورت کردن رو میندازن تا اونی که پشت صحنه مدیر داستان هست سخن او بر کرسی بشینه و بگه آقا این سخن رو مشورت کردیم و عطوش اومد بیرون. ضمناً اون عزیزانی با آقای عطوفی بزرگ و عزیزانی که مطرح کردن رساله عملی ما نداریم، تقلید نداریم، آقا این رساله عملیتونه، گنجینه حدود احکام، اینم حدود 600-700 صفحه احکام خمس و زکات و نکاح و نمیدونم دیات و دقیقاً این فقه شیعه. شما کتاب رساله عملیه دارید، یه دونه هم ندارید. گنجینه حدود احکام کتاب فاضل مازندرانی ابن خلق جلد 2 و جلد 3 و 4. لذا منکر عقلید آقای عطوفی گرامی، نصوصش تو من گفتم و شما هم تو سخنانتون تأیید کردید، اینی که آقا مظهر امر هرچی گفت باید ما اطاعت بکنیم، یعنی لازم نیست با عقل ما تطبیق بکنه، در حالی که همین مظهر امر نایبش یا حالا مرکز میثاق مطرح کرده که آقا علم و عقل هر دوتا باید با دین تطبیق بکنه. جالبه، از یه طرف میگه آقا بیت العدل گفت بمیر، چشم، گفت نمیر، چشم، اطاعت محض، بپرسی نپرس هیست. چرا؟ چون اینا ملهم به الهامات الهی هن، هر چی گفتن گوش کن. اما اول کار وقتی ما رو طرف رو کشوندن آوردن توی این تشکیلات میبینیم که اونجا داستانی نیست دیگه. خب شما درخواست این همینجوری دارید میچرخه آقای محزون، من نمیدونم چیکار کنم این بره، فکر کنم انشالله برای دفعه بعد نمیدونم دیگه میزنیم. این همینجوری داره میچرخه واسه خودش. یعنی تصویر بعدی شما با مظهر امرتون بحث، بله با مظهر امرمون بحث میکنیم. آقای عطوفی گرامی گوش کن، گوش کن آقای عطوفی گرامی، گوش کن. بذار من بیارم. احتجاجات، مناظرات، آقای عطوفی گرامی، این کتاب بهار الانوار علامه مجلسیه، این جلد 9 و 10. همه احتجاجاته، یعنی یعنی نگاه نکرده مفضل ابن عمر که آقا من راجع به اعتقاداتم چیه قصه، رفته با ابن عمر اوجا بحث کرده، مونده اومده گفته آقا من موندم. ابن عمر اوجا دقت کنید بزرگترین بیدینه، تو مسجد پیامبر با مفضل ابن عمر بحث کرده، مفضل ابن عمر گیر کرده، دقت کنید گیر کرده، میاد میگه آقا من توحید بلد نیستم. حضرت میاد توحید بهش یاد میده، میره دفاع میکنه و پیروز میشه. و احتجاجات یعنی مناظرات ائمه با دیگران رو اینقدر بوده که 2 جلدش اینجا تو این کتاب علامه مجلسی هست، که احتجاجات مرحوم طبرسی هست الان جلوی من هست با ترجمه،
اجازه نمیدن، اجازه میدن و خوبم اجازه میدن. آنچنان اصحاب جسارت داشتن می اومدن و بی محابا سوال میکردن، اما تو تشکیلات شما کسی نمیتونه سوال بکنه. آیه رساله سوال و جواب اون ته اقدس زین المقربین تقریر کرده، زین آقای بهاءالله تقریر کرده، ایشون احکام دین و فلسفه دین رو اونجا توضیح داده، گفته آقا باید چند تا زن گرفت، ایشون گفته آقا تا دوتا میتونی بگیری. شما در رساله سوال و جواب که حکم برسیده اون جواب داده با احتجاج یکی میگیری آقای عطوفی؟ ببینید با یه کسی داری صحبت میکنی که رساله سوال و جواب و خونده که هیچی، خورده دونه دونه اینا، بنده هزار تا حاشیه بهش زدم. شما رساله سوال و جواب رو میذارید در مورد توی این فضا که ببینید از ما هم سوال کردن ما جواب دادیم، یه رساله استفتا کرده از بهاءالله، بهاءالله هم جواب اون رو داده. این چیه؟ شما آقای عطوفی گرامی دوست دارم یه جلسه مناظره کنی، یک نمونه نشون بدی تو تشکیلات بهاییتون که در تشکیلات یه رسانه ای باشه این رسانه نباشه. تازه الان رفت، یعنی سیاهیه الان رفت، فکر کنم همین بحث اینترنته. یه رسانه، این نوه ما هم آقا اینجا داره وول میخوره این زیر، یه رسانه مخالف، یعنی یه رسانه تو سیستمتون باشه، محفل ملی آمریکا امسال میخواد برنامه ایجاد بکنه، بیان خدمت شما هر شبت که برنامه ایجاد بکنن، یعنی مثلا عید رضوانه میخواد انتخابات بکنه، یه رسانه داخلی ندارید شما عمل کرده محفل ملی آمریکا سال قبل رو به چالش کشیده باشه. آقا من این بچه رو من بیارم، بیا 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 بیا. آقا این ما نوه‌مونو داشته باشیم، این اون بر شلوغ کرده اومده این بر، سلامت باشی، این علی آقای ماست. ببینید یه رسانه نداره، چه کسی با پیامبر بحث کرده؟ خیلی ها آقای عطوفی این رساله احتجاج دیگه گفتم همه مال 14 معصومه، یعنی یهودیه اومده با پیغمبر بحث کرده راحت، یعنی مسیحیه اومده پیغمبر با پیغمبر صحبت کرده راحت. شما اطلاعی از معارف شیعی نداری، ریلکس، اومده تو مسجد پیامبر از پیامبر سوال کرده آقا این چه دینیه تو داری، سوال کرده و جواب داده و جوابای اینا اینجا الان مکتوبه و ما کتاب داریم از 14 معصوم. این حالا مطالب ماست و یه همچی چیزی ما تو بهاییت نداریم. شما یه رساله‌ای که طرف نقد کرده باشه تشکیلات بهایی رو تو بهایی ها و طرف عضو تشکیلات بهایی باشه شما ندارید. خب من چون میترسم خلاصه دیر بشه، ایشونو من باید بخوابم، محل خوابشون این بغله، اتاق بغلیه دیگه، انقدر بلند صحبت کردم که این بنده خدا اومده میگه آقا تموم کن ما بریم بخوابیم. من تشکر میکنم از عزیزان که در خدمتشون بودیم، این انشاءالله جلسه بعد در خدمت عزیزان هستم و من حاضر به مناظره توی این مسائل هستم. آقای عطوفی گرامی مایل بودید، در خدمت شما هستیم، در خدمت سایر عزیزان. اگر مایل به مناظره بودید ما 5 دقیقه 5 دقیقه 10 دقیقه 10 دقیقه تقسیم میکنید راجع به همین حرفا، و یا شما یا هر عزیز دیگه ای مایل به مناظره بود ما مناظره میکنیم انشاءالله. جلسه آینده همین بحث رو ادامه میدیم و عقل ستیز بودن تشکیلات بهایی رو میاریم و در خدمت عزیزان هستیم. مصادرش رو اگه عزیزان توضیحی دارن بیان و از عقیده خودشون دفاع بکنن، تریبون در اختیارشونه و توضیح بدن، دیگران روشن بشن. شاید ما نمیفهمیم، شاید ما توجه نداریم، شاید ما دقت نداریم، شاید ما حدمون نرسیده. والا ما تا تونستیم، بنده الان تقریبا 70-80% کتابای اصلی بهایار اینجا دارم، فایلاشو دارم، خوندم، فیش کردم. ببینید این الان این کتاب ایقان بنده است. آقای عطوفی من فکر نکنم شما کتاب ایقانت اینجوری باشه، این کتاب ایقان بنده است، یعنی برای خط خطش کلی حاشیه و تحقیق و
حالا نقد و توضیح و یا این همون تفسیر سوره کوثری که دارم برات نقد میکنم، من تفسیر سوره کوثر خوردم خوندنش، ولی حالا امکان داره من یه چیزی رو نفهمیده باشم و شما فهمیده باشی، بیایید و ما از شما یاد بگیریم. ما حس میکنیم که خلاصه برداشت ما این چنینه دیگه. حالا نظرات شما رو هم گفتم، ما حاضر به انعکاس دادنش هستیم. خب خیلی ممنون، همه شما رو به خدا میسپرم، امیدوارم که خوش باشید و حال خوشی رو همراه با خودتون ببرید روی تو خلاصه اون جایی که میخواید امشب بخوابید. البته عزیزان دیگه تو آمریکا هستن و اونجا مثل که الان صبح کله سحره. خب آقا التماس دعا، خدا نگهدار.